تا حالا شده از ظاهر کیبوردتون خسته شده باشین و بخواین این کیکاپاشو عوض بکنین؟ اگه دنبال کاستومایز کردن کیبوردتون هستین، این ویدیو رو اصلا از دست ندین. کیکاپ‌های A130 از برند ردراگون 3 تا رنگ داره: سفید، صورتی و مشکیش هم من بهتون نشون بدم که میتونین برای کاستومایز کردن کیبوردتون ازشون استفاده بکنین. حالا ویژگیاش چیه؟ ببینید پایینش یه حالت نیمه شفاف داره که باعث میشه نور RGB یه ذره بیشتر روی دکمه‌ها مشخص بشه و کیبوردتون پرنورتر بشه. حالا بریم برای نصبش. داخل هر کدوم از پک‌هاشون یه دونه ابزارک هم براتون گذاشته که خیلی راحت میتونین باهاش کیکاپ‌های کیبوردتون رو عوض بکنین و دیگه لازم نیست که با دست بیفتین به جون کیبوردتون و احتمال آسیب دیدن کیبوردتون هم کمتر میشه. خیلی راحت و خوشگل قشنگ عوض میشه با یه فشار خیلی ساده هم که نصب میشن دیگه. همونطور که میبینید ما 3 رنگش اینجا نصب کردیم و یه دونه کیبورد بالایی رو من گذاشتم برای کیکاپ‌های عادی که رو خود کیبوردها هست و میتونید تفاوتش رو ببینید. اینکه این پایین رنگ پخش میشه یه جلوه خیلی خوشگلی به کیبوردتون میده. البته 3 تا دکمه زد شاید زیاد مشخص نشه، وقتی کل کیبوردتون عوض بشه بی‌نظیر میشه. مورد بعدی که راجع به این کیکاپ‌ها خیلی مهمه اینه که برای یک کیبورد کامل فول کلید داره و اصلا لازم نیست شما نگران سایز کیبوردتون باشین، چه 60% باشه، چه فول باشه، چه کوچکترین سایز کیبورد، چه بزرگترین سایز کیبورد، میتونید از این پک استفاده بکنین و کیبوردتون اونجوری که دوست دارین کاستومایز بکنین. پس اگه دوست دارین کیبوردتون رو کاستومایز بکنین، یه جلوه خیلی خوشگل به میز کارتون بدین، میتونین این محصولات رو تهیه بکنین. برای تهیهش بعد چیکار بکنین؟ 2 تا روش وجود داره. میتونین وارد سایت تخت جمشید بشین و از اونجا این محصولات رو با گارانتی معتبر تهیه بکنین که براتون ارسال میشه، یا اگه دوست دارین حضوری خریدتون انجام بدین تهران، میتونین به فروشگاه اوپال یا دفتر مرکزی داخل خیابان مولا صدر مراجعه بکنین و در سراسر کشور هم میتونین به نمایندگی‌های ما مراجعه بکنین و این محصولات رو تهیه بکنین و با گارانتی معتبر تخت جمشید ازشون استفاده بکنین. من علیرضا از استدیوی تخت جمشید مهمان نگاه‌های گرمتون بودیم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.